خانم پا شده Yani şundan. Zara benim. Ana başım düşüyor. اینجا هستن گفت نقش حالا شناسایی نشه.
تل هم سلام. چسبای 2 گرم داری؟ قطره یا؟ باری کردم. من کامل دارم. ستای شما کلا میکلا یلدایی ها کتمترا
Ha? Yine ya. Ha? Mala bak yapıyorsun değil mi? ها تنا راست میگی اینجا واقعا زنگ می‌خوره صداش نمیاد یا بادیاش 450. Gracias.